سلام بر همگی، امیدوارم عالی باشید. به جلسه دوم از کتاب فوکس آن وکابلری 1 خیلی خوش اومدید. بنده دشتبان هستم، مدرس آیلتس، دکترای آموزش زبان و خیلی خوشحال هستم که قرار درس 2 این کتاب فوق‌العاده رو با شما کار کنم. اگر درس 1 رو دیده باشید متوجه شدید که من خیلی از نکات رو به جز لغت به شما گفتم. بنابراین حتما قلم و کاغذ داشته باشید که بتونید نکات رو یادداشت کنید، چون میتونه برای رایتینگتون خیلی خوب باشه. و اگر فکر میکنید این ویدیوها مفید هستن، حتما آدرس چنل من رو به دیگر دوستانتون که به این کتاب نیاز دارن معرفی کنید. آدرس چنل dashtban.englishclub هست و این باعث میشه که در واقع خیلی از بچه‌هایی که بهش احتیاج دارن بتونن از این آموزش رایگان استفاده کنن. بدون هیچ گونه مقدمه اضافی میریم و درسمون رو شروع میکنیم. درس دوم، چپتر دوم از کتاب، عنوانش هست Into the Flow. Into the Flow. من الان معنی کلمه flow رو بهتون نمیگم. بریم و توی کانتکست ببینیم که این کلمه چه معنی داره. همونطور که دیدید توی جلسه قبل یه سری سوالات به صورت warm up questions قبل از درس پرسیده میشه که من هم ازتون خواهش میکنم که شما ویدیو رو پاز کنید و به این سوالات حتما جواب بدید، چون باعث میشه که متن رو بهتر بفهمید. Question number 1. What do you normally do in the afternoons or evenings after class? چه کارهایی رو بعد از کلاس انجام میدید؟ مثلا بعد از کلاس امروز شما چه کاری انجام میدید؟ نوع کارهاتون رو معمولا انجام میدید؟ بگید. Number 2. Why do you choose those activities? Another question. چرا اون کار رو انجام میدید؟ دلیل انتخابتون چیه؟ Number 3. Have you ever experienced the feeling of being on a high? What kind of activity or situation brought about that feeling? آیا تا حالا تجربه این که خیلی در واقع احساس فوق‌العاده راجع به یک کاری داشتید یا چه نوع فعالیت‌هایی و موقعیت‌هایی باعث میشه که این احساس فوق‌العاده به شما دست بده؟ And the last question, what kind of activities make you feel excited and challenged at the same time? یعنی چه نوع اکتیویتی هایی شما رو هیجان زده میکنه یا شما رو به چالش میندازه همزمان، یعنی هم هیجان زده میکنه هم چالشی هست براتون. چه نوع فعالیت هایی؟ اونها رو بگید. بنابراین با دیدن این سوالات متوجه میشیم که احتمالاً متن راجع به یک اکسپریانسی هست که ما داریم که همزمان هم برامون هیجان انگیز باشه، هم چالشی باشه و هم به ما خیلی حس فوق العاده بده. احتمالاً متن راجع به این مطلب هستش. بریم و ببینیم چقدر پردیکشن ما میتونه درست باشه. خب جلسه پیشم گفتم که ما یه بخشی داریم تو این کتاب به اسم Assessing Your Vocabulary Knowledge که شما باید عدد 1 2 3 4 رو کنار کلماتی که الان قراره با هم بخونیم قرار بدید. اوکی؟ Number 1. If you don't know the word, اگر کلمه رو اصلاً بلد نیستید عدد 1 رو قرار بدید. If you've seen or heard the word before but you're not sure of the meaning, کلمه رو دیدید یه جایی حالا یا به گوشتون خورده ولی اصلا معنیش رو نمیدونید. Number 2. Number 3. I understand word when I see it or hear it in a sentence but I don't know how to use it in my own speaking and writing. من کلمه رو دیدم، معنیشم بلدم، اما نمیدونم چطور استفاده کنم یا اصلا توی صحبت و نوشتن من نمیاد. اینجور. Number 3. Number 4. I know this word and I can use it in my own speaking and writing. در واقع دیگه شماره 4 تکلیف کلمه مشخصه. کلمه رو بلدید، معنیشم بلدید، توی speaking و writingتون هم استفاده میکنید. بنابراین خیلی با کلمات شماره 4 کاری نداریم. اما کلمات شماره 1 2 و 3 باید بارها و بارها ریویو بشن، تکرار بشن تا بتونه اکتیو بشه. انشاءالله یه ویدیو در مورد اکتیو کردن کلمات حتما در آینده خواهیم داشت. خب طبق روال ما 24 کلمه رو اینجا داریم، 24 کلمه فوق‌العاده و قراره که شما کنار شماره 1 2 3 4 بزنید و تلفظش رو از من بشنوید. بعد از من حتما تکرار کنید. به سپلینگ کلمه هم دقت کنید. So, let's go. Absorbed, absorbed, ache, ache, amusement, amusement,
amusement, confront, confront, distracted, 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 drift, drift, explode, explode, feedback, feedback, fictional, fictional, fiercely, fiercely, fulfillment, fulfillment, gripped, gripped, intellectual, intellectual, interval, interval, long, long, medal, medal, motivation, motivation, overcome, overcome, peer, peer, strive, strive, tension, tension, thus, thus, trivial, trivial, worthwhile, worthwhile. بسیار خوب. این 24 کلمه هستش که ما قرار توی کانتکست بخونیم و ببینیم که معنیاش چی هستن و چطور استفاده میشن. خب بریم پاراگراف 1. Pay special attention to the target vocabulary words in bold. به کلماتی که bold نوشته شده خیلی توجه کنید. Paragraph 1. Do you ever find yourself so completely gripped with what you are doing that you lose track of time? All of a sudden you look up at the clock and realize that hours have passed? This could apply to a basketball player absorbed in perfecting a shot or a violinist fiercely concentrating on a piece of music. When does this total engagement and loss of time typically occur for you? خب این پاراگراف باز هم با یک سوال شروع میشه. دقت کردید چپتر 1 هم باز با سوال شروع شده بود که Do you ever find yourself so completely gripped by what you are doing that you lose track of time? خیلی سوال خوبی هستش چون که ما اینجا یه سری کالوکیشن ها داریم. Find yourself so gripped by something. خب مشخصه دیگه آیا خودتون رو gripped احساس کردید. When we feel gripped we are absorbed in something. یعنی خیلی گرفتار یه چیزی. در واقع به این معنی هستش که اینقدر غرق یه چیزی شدید که در واقع lose track of time کردید. یعنی track of time رو از دست دادید. دقت کنید بچه ها که preposition ها مهم هستن. مثلا grip by something ولی absorbed پایین in something. این preposition ها رو هایلایت کنید و بعد از preposition ما یک noun clause استفاده کردیم. ببینید what با WH noun clause شروع میشه، بعد فاعل میاد you are doing و بعد فعل میاد و در واقع همیشه میتونیم بعد از preposition ما یک noun clause قرار بدیم. وقتی noun clause قرار میدیم کلازمون از حالت سوالی میاد بیرون. یعنی دیگه نباید بپرسیم what are you doing، میگیم what you are doing که این خب میتونه به ما کمک کنه که جمله پیچیده بسازیم. پس آیا تا به حال خودتون رو اینقدر غرق اون چیزی که دارید انجام میدید دیدید که track of time یا گذر زمان رو از دست داده باشید؟ این هم یک کالوکیشن lose track of time. All of a sudden you look up at the clock. ناگهان اینم باز خودش یه ترکیبه، یه فریز خیلی خوبه. All of a sudden به ساعت نگاه میکنید look up at the clock and realize that hours have passed و متوجه میشید که ساعت ها گذشته است. Present perfect have passed. دقت کنید که ایدی وقتی کنار سه قرار میگیره چون سه voiceless هست صدای ت میده پست. اوکی. یا در مورد gripped هم همینطور. gripped اگر به فونتیکش نگاه کنید gripped پت. اوکی نمیگیم gripped or gripped. So
This could apply to a basketball player absorbed in perfecting a shot. خب این حالت، این this خیلی کاربرد مهمی داره تو رایتینگ. ما this رو می نویسیم، به مفهوم قبل برمیگرده، ریفرنسینگ ایجاد میکنه. یعنی این حالتی که غرق میشیم و متوجه گذر زمان نمیشیم، میتونه اپلای بشه، میتونه استفاده بشه یا در نظر گرفته بشه برای یک بسکتبال پلیری که ابزوربد شده در perfecting شات، که میخواد پرفکت باشه تو شات خودش، توی ضربه خودش. ابزوربد شده، اون بسکتبال پلیر ابزوربد شده در اون، یعنی غرق شده، کاملا مشخصه دیگه. اوکی؟ when you have your whole attention in something, absorbed in something. خب این حرف اضافه است. بعد از این اگر قرار باشه فعلی استفاده کنید که اینجا perfect فعل هستش، ing میاد، چون این حرف اضافه است. perfecting a shot. دقت کنید یکی از چیزهایی که خیلی کم بهش توجه میشه آرتیکل هاست دیگه. معمولا بچه ها میگن basketball player، ولی a basketball player، یک basketball player or a violinist. دقت کنید حتما این a رو بذارید. یک وایولینیستی که fiercely، violinist the person who plays the violin، کسی که وایولین میزنه. fiercely یعنی مشخصه چی موضوع ما، گریپت شدن یا ابزوربد شدن در چیزیه. پس این فردم وقتی میگیم fiercely concentrating on a piece of music، یعنی خیلی خیلی زیاد. concentrate مشخص focus on، حرف اضافه concentrate on هست. a piece of music، یا حالا یک قطعه از موسیقی. پس fiercely شد in a very violent or powerful way. یه adverb هستش که میتونیم کنار فعلمون استفاده کنیم. حالا سوال اینه که چرا فعل من ing اومده؟ چون که من اینجا or گذاشتم و or در واقع ادامه جمله قبل من هست. حرف اضافه من داشتم تو جملم absorbed in، و چون این حرف اضافه هست من پشت سرش gerund میارم، پشت سرش ing فرم میارم. بنابراین اینجا هم با توجه به که or هستش ادامه جمله قبله. و بازم یه دقت دیگه کنید که ما قبل از or اگر قرار باشه clause استفاده کنیم، clause یعنی چی؟ یعنی فاعل و فعل بیاریم، حتما این کاما رو میذاریم. When does this total engagement and loss of time typically occur for you? یک سوال خوب پرسیده. این سوال دیگه سواله، یعنی نام کلاز نیست که درون یک جمله دیگه قرار گرفته باشه. یعنی when اول جمله است، بنابراین پشت سرش باید does بیاریم. یعنی با توجه به اینکه فاعلمون مفرده this total engagement. خب حالا چه موقع این total engagement اتفاق میفته برای شما؟ total engagement this برمیگرده به کل مفهوم دیگه. آیا این total engagement یعنی در واقع غرق شدن کامل، درگیر شدن کامل، و loss of time، البته loss of time یعنی از دست رفتن زمانی که یعنی گذر زمان رو از دست بدید. typically یعنی معمولا کنار فعل میذاریم قید رو. اتفاق میفته برای شما که یا این اتفاق برای شما میفته که یا 100% غرق یک کاری میشید. مثلا من خودم وقتی دارم تدریس میکنم total engagement و loss of time رو بارها و بارها حس کردم cause I'm quite passionate about my teaching. در مورد شما هم ممکنه این اتفاق بیفته که total engagement و loss of time داشته باشید. پس پاراگراف اول ما رو داره آماده میکنه برای اینکه جواب این سوالا رو ما داشته باشیم. بریم پاراگراف دوم. Let's see what it is. Number 2. Contrary to what many believe, these moments in our lives are not passive, receptive, relaxing times. These moments are when the body or mind is voluntarily stretched to its limits in order to accomplish something difficult and worthwhile. In turn, we later reflect on these moments as great experiences. It's fair to say then that great experiences don't happen to us. They are something we make happen. خیلی پاراگراف زیباییه. Contrary to what many believe. خب پاراگراف دوم میخواد
در واقع به پاراگراف اول لینک بشه و اینجور نیستش که همینجور پاراگراف از هم جدا باشن. به خاطر همین اومده از ترکیب contrary to استفاده کرد، یعنی برعکس دیگه. الان what many believe رو بلدید، این noun clause با what شروع شده، many برمیگرده به many people، believe هم که فعله، یعنی برعکس اون چیزی که همه میگن. خب these moments in our lives are not passive, receptive, relaxing times. این لحظات که راجبش صحبت کردیم تو زندگی ما پسیو نیستن، ریسپتیو نیستن، ریلکسینگ نیستن. خب حالا شما ممکنه شما مثلا معنی کلمه پسیو یا ریسپتیو رو دقیق بلد نباشید، ولی حتما معنی کلمه ریلکسینگ رو بلدید. پس ما حدس میزنیم وقتی که ریلکسینگ یعنی لحظات راحت، پس معلومه که پسیو و ریسپتیو هم یه مفهوم راحتی داخلش هست. و حالا من میخوام معنی دقیقش رو بگم. پسیو یعنی اینکه مثلا هیچ کاری انجام ندیم، پسیو باشیم، بس اکتیو نباشیم. ریسپتیو هم یعنی فقط دریافت کنیم و پروداکتیو نباشیم و چیزی رو تولید نکنیم. در واقع پسیو، ریسپتیو، ریلکسینگ هر ستاش ادجکتیوی هستن که یک معنی رو دارن، فقط با کلمات مختلف و حالا یک کم هم حالا بار معنایشون متفاوت هست. و دقت کنید که اینجا به این میگیم ساختارهای موازی. ساختارهای موازی تولید کرد یعنی که من بتونم و بدونم که بعد از آر من میتونم صفت بیارم و میتونم 3 تا صفت پشت سر هم دیگه بیارم و با کاما اونا رو جدا کنم و این صفت ها بشن صفتی برای تایمز. اینجا تایمز اس گرفته چون معنی اوقات میده، مفهوم تایم به معنی جنرال نمیده. These moments are when the body or mind voluntarily stretch to its limits. ببینید these moments برمیگرده به همون times. ببین چقدر تو هر جمله ما رفرنسینگ داریم و اینجاست که این رفرنسینگ ها هست که کوهرنسی یا انسجام رایتینگ شما رو تشکیل میده. این لحظات زمانهایی هستن when برمیگرده به moments دیگه که بادی و مایند ما voluntarily stretch to its limits. کاملا مشخصه. voluntarily که میدونید یعنی به صورت داوطلبانه، stretch میشه از حد خودش، یعنی از حد خودش فراتر میره. همه ما یه سری لیمیت ها داریم و وقتی که stretch to our limits میکنیم یعنی از حد خودمون بیشتر کش میدیم. stretch رو تو فارسی هم میگیم دیگه، یعنی کش دادن. دقت کنید که از نظر گرامری ما اینجا دوباره noun clause داشتیم. when شروع شد، body و mind فاعل من هست، is stretched فعل من هست، voluntarily که قید اومده کنار فعل قرار گرفته، پس یعنی when فاعل فعل. ما noun clause با یک WH شروع میکنیم، با توجه به معنی جمله فاعل و فعل رو هم در ادامه قرار میدیم و این باعث میشه که جمله من کامپلکس بشه. میدونید که توی رایتینگ آیلتس و البته توفل ما باید جملات کامپلکس بنویسیم. این خود نام کلازی که قرار میده جمله شما رو در واقع کامپلکس میکنه. خب in order to accomplish something difficult and worthwhile. in order to یعنی به منظور اینکه اصلا چرا حالا ما این کار انجام میدیم؟ به منظور اینکه به هدف اینکه بعد از این order to فعل میاریم، فعل ساده، فعلی که هیچ s یا ing نداشته باشه. In order to accomplish something difficult and worthwhile. به منظور که انجام بدیم، accomplish کنیم یه چیزی که هم سخته هم ارزشمنده. یعنی از یه طرف سخته ولی از یه طرف میدونیم که worthwhile هست. مثل شمایی که الان داری کتاب فوکسان و کبر با من میخونید، میدونید که سخته ولی میدونید که ارزشمنده. پس worth به معنی ارزش، ولی worthwhile که استرس روی while هستش، حتما بدونید استرس کلمات رو صفته، چون difficult صفته و ما اینجا and داریم، بنابراین حتما باید صفت بذاریم. یه چیزی که برای من خیلی خودم جالب هست استفاده از در واقع parallel structure هاست که مثلا 2 تا صفت میاد نویسنده میذاره کنار هم، ولی نه اینکه 2 تا صفت دقیقاً هم معنی، بلکه 2 تا صفت در واقع متفاوت از نظر معنایی ولی هر دو نقش صفتی دارن. این خیلی جالبه. In turn, we later reflect on these moments as great experiences. در عوض به جاش in turn که خیلی راحت میتونیم تو رایتینگمون استفاده کنیم، ما بعداً reflect on، اینجا reflect on یعنی بعداً نشون میدیم، reflect میکنیم، بعداً بیان میکنیم که
این لحظات great experiences های ما بودند. okay? So reflect on these moments as great، یعنی این لحظات رو به عنوان great experience مون reflect خواهیم کرد بعداً. It's fair to say then that great experiences don't happen to us. They are something we make happen. که من فکر می‌کنم این جمله رو باید خواب بگیریم. It's fair to say، یعنی منطقیه که بگیم، منصفانه است که بگیم که great experiences هایی که همه میگن بعضیا خیلی موفق هستن don't happen to us. اصلا اینجور نیستش که بیاد سراغ ما و ما باید در واقع بشینیم و اونا بیان سراغمون. They are something we make happen. چیزایی هستن که ما اتفاقشون میدیم، یعنی ما باعث میشیم که اتفاق بیفتن. یعنی اگر دوست دارید اکسپریانس های فوق‌العاده داشته باشید، نباید بشینید پسیو باشید، ریسپتیو باشید، ریلکسینگ باشید، بلکه باید شروع کنید به انجام کار. این متن بسیار انگیزشیه به نظر من. خب توی پاراگراف 2 داره یه مقدمه باز میچینه که این لحظات چه نوع لحظاتی هستن. ما وقتی بحث great experience میکنیم دقیقاً منظورمون چی هستش. اوکی؟ حالا بریم پاراگراف 3 و تو پاراگراف 3 ما مثال میبینیم از اینکه دقیقاً اینها چی هستن. However, such experiences are not necessarily pleasant at the time they occur. Take Olympic gold medal winning swimmer Michael Phelps as an example. His muscles might have ached during his most memorable races. His lungs might have felt like they would explode, and he might have felt overcome with tiredness. Yet these were probably the best moments of his life. یه مثال خیلی خوب میزنه از این موضوع. میگه که اگرچه however کانترست رو نشون میده، چنین experiences هایی are not necessarily pleasant. لزوماً pleasant نیستن، لزوماً please نمی کنن ما رو، یعنی لذت بخش نیستن. At the time they occur، در لحظه‌ای که دارن اتفاق میفتن. دقت کنید که ما بعد از are صفت میاریم pleasant، ولی یه adverbi هم برای تأکید اون صفت استفاده شده، not necessarily present. خب حالا میخوایم مثال بزنیم. For example مایکل فلپس. مایکل فلپس رو فکر کنم همه میشناسن، ولی نوع مثال زدن رو ببین بچه ها. take این آدم as an example، یعنی در نظر بگیرید این فرد رو به عنوان مثال. ما وقتی میخوایم مثال بزنیم راه های مختلفی داریم. یکی از راهاش اینه که ما بگیم for example for instance. یکی دیگه از راه ها اینه که بگیم take یه چیزی یا یک مکانی مثلا as an example. خب حالا کاری که نویسنده انجام داده اومده واسه مایکل فلپس که کپیتالایزدش هم کرده چون اسم خاصه صفت قرار داده. من برای که بدونم مایکل فلپس کیه میگه Olympic gold medal winning swimmer، یعنی برنده مدال طلای المپیک شناگره. یعنی همه چیز اومده به صورت صفت قرار داده. المپیک باید کپیتال باشه. گولد مدال وینینگ، دقت کنید به این دشی که بین مدال وینینگ هایفن بین مدال وینینگ هستش، یعنی سویمر که برنده مدال طلا هستش. خب اینو در نظر بگیرید. His muscles might have ached. ماهیچه هاش ممکنه درد گرفته باشه. ایک رو بلدیم دیگه. اوکی، ایک اینجا ورب هستش. During his most memorable races، در طول مسابقاتی که بیشترین مموری رو ازش داشته، بیشتر خاطره رو ازش داشته، مایچه‌هاش ممکنه واقعا درد گرفته باشه. اکت یعنی دردی که مدام باشه. خب ببینید چرا حالا might have pp؟ به خاطر اینکه ما داریم راجع به گذشته صحبت میکنیم. ما که مطمئن نیستیم که حالا ماهیچه‌هاش درد گرفته، به خاطر might میذاریم. ولی have pp رو پشت سر might زمانی میذاریم که احتمال داره کاری در گذشته اتفاق بیفته and we're not sure about it. So might have pp. دقت کنید اینجا ache فعل هستش و معنی درد مدام میده. continuous pain، continuous dull pain. پس مایچه‌هاش ممکنه درد گرفته باشه در طول مسابقه. His lungs might have felt like they would explode. یعنی شش‌هاش، ریه‌هاش ممکنه که
احساس بشه که ممکن منفجر بشن، explode. دقت کنید که would گذاشته، یعنی احتمال داشته که explode بشه، قرار نبوده که ششاش منفجر بشه واقعا، به خاطر همین would گذاشته. و باز هم might have felt پی پی فعل feel هستش. خب ممکنه این احساس رو داشته باشه که مثلا ریه هاش منفجر بشن. And he might have felt overcome with tiredness. یعنی او ممکنه احساس کرده باشه که دیگه مغلوب خستگی شده باشه. explode, overcome. اینها overcome به معنی مغلوب شدن، حرف اضافه with. اینجا tiredness اسم به معنی خستگی. yet تضاد رو نشون میده. حالا همه اینا درست، اما these were probably the best moments of his life. اما این لحظات احتمالا بهتر مومنتس های زندگیش بوده. حالا چرا من yet استفاده کردم؟ چرا نگفتم but؟ به خاطر اینکه yet رو زمانی استفاده میکنیم به معنی اما که سورپرایز داخلش باشه، یعنی خیلی مطمئن نباشیم و در این حال سورپرایز عجیبه. یعنی درسته که ماهیچه‌هاش خیلی درد گرفتن، شش‌هاش خیلی درد گرفتن و ممکنه خیلی خیلی خسته شده باشه، با این حال این بهترین لحظات زندگیش بوده. این خیلی جالبه نیست؟ پس یت معنی با این حال، با وجود همه اون چیزایی که قبلا گفتیم یت استفاده میکنیم، بات استفاده نمی کنیم وقتی که سورپرایز هستش بعدش. مثلا من بگم که من 30 روز رژیم گرفتم یا من ورزش کردم اما 1 کیلو چاق نشدم. این امام رو با یت میگم چون که خیلی عجیبه این موضوع. Okay. Let's go to the next paragraph. He was in control and able to accomplish his goals. فکر کنم ادامه همون پاراگراف عذرخواهی میکنم. He was in control and able to accomplish his goals. Getting control of life is never easy and it can be painful. But in the long run, great experiences like these add up to a sense of mastery that comes as close to happiness as anything else we can possibly imagine. خب در مورد همون مایکل فیلپس داریم ادامه میدیم. او در کنترل و یعنی گولز هاش در کنترلش بودن، همه چیز در کنترله و میتونه accomplish کنه گولز. اینجا کالکیشن یاد میگیره، accomplish my goals یعنی تحقق بده اهدافش رو، به اهدافش برسه به اصطلاح. یعنی دیگه چون در کنترل بوده بدنش و تونسته به هدفش برسه. حالا در ادامه getting control of life is never easy. تونسته به هدفش برسه، ولی getting control of life، این که ما کنترل زندگیمون رو داشته باشیم، هیچ وقت آسون نیست. مثلا اگر من اینجا هستم و دارم اینا رو خیلی راحت برای شما توضیح میدم، 20 سال تدریس پشت سرش هست. اوکی؟ بنابراین آسون نیست که ما مثلا خیلی راحت کنترل داشته باشیم. It can be painful. حتی میتونه دردناک باشه. painful. But in the long run، اما در دراز مدت، the long run، دقت کنیم یه کالکیشن خیلی قشنگه میخوام بگیم در بلند مدت، in the long run. Great experiences like these، این تجربیات add up to a sense of mastery، اضافه میکنن. add up to باز یک phrasal verb هست، add up to یعنی اضافه کردن به حس مستری ما، حس تسلط ما. مستری برمیگرده به کنترل. خیلی خوبه وقت دارید رایتینگ می نویسید هی سعی کنید که دایره لغتتون رو به اگزمینرتون نشون بدید. حس تسلط، حس کنترل، mastery that comes as close to happiness as anything else we can possibly imagine. یعنی خیلی نزدیک هست به happiness، شاید با هر چیز دیگری که بتونیم احتمالاً تصور کنیم. منظور این هستش که این حس تسلطی که ما رو کارمون و روی زندگیمون داریم به همون شادی میده و این شادی در واقع میتونه به اندازه هر چیزی که میتونیم تصور کنیم باشه و شاید بیشتر از هر چیزی حتی. Okay? This sense of mastery comes as close to happiness as anything else. بسیار خوب.
پس تو پاراگراف سوم ما راجع به sense of mastery صحبت کردیم. توی پاراگراف چهارم ما میخوایم مفهوم فلو رو درک کنیم. ببینیم فلو چیه. حالا با توجه به تمام این مقدمه چینیایی که کردیم به نظر میاد که بتونیم مفهومش رو بفهمیم. The loss of self-consciousness that happens when you are completely absorbed in an activity, intellectual, social, physical, is described in psychology as a state of flow. خب متوجه شدیم دیگه. The loss of self-consciousness یعنی از دست رفتن خودمون، فراموش کردن خودمون، یعنی که خودمون رو، حس خودآگاهی خودمون رو نداشته باشیم که گاهی اوقات اتفاق میفته. When you are completely absorbed in something، وقتی که کاملا absorbed میشید. قبلا راجع به absorbed صحبت کردیم، یعنی جذب میشید در یک اکتیویتی. حالا این اکتیویتی میتونه، ما وقتی که یک داش میذاریم یعنی میخوایم اون اکتیویتی رو باز کنیم، اون اکتیویتی میتونه intellectual یعنی مربوط به فکر ما باشه، مربوط به ذهن ما باشه، social activity، physical activity. خب هر نوع اکتیویتی که باشه is described in psychology as a state of flow. توی سایکولوژی بهش میگیم state of flow. پس a state of flow, the loss of self-consciousness that happens to us when we are completely absorbed in an activity. It is called flow. حالا چرا بهش میگیم flow؟ Because people regularly describe the experience as similar to drifting along with the flow of a river. به خاطر اینکه مردم معمولاً regularly این تجربهشون اینجوری توصیف میکنن، میگن مثل اینکه ما drift along with the flow of a river شدیم. یعنی اینکه در جریان یک رودخانه همینطور داریم میریم. drift along چه drift فعل هست به معنی to move slowly especially as a result of outside force with no control over direction. drift یعنی to move slowly یعنی خیلی آروم آروم داریم حرکت میکنیم در جریان رودخانه، غوطه ور شدیم. اوکی، به خاطر هم بهش میگیم flow. You don't have to be an Olympic swimmer or star musician to experience flow. خب آخرش هم یه چیز تأکیدی میگه که مجبور نیستید حتما Olympic swimmer باشید یا star musician باشید که experience flow داشته باشید. خب اینجا تعریف flow رو داشتیم به معنی جذب شدن در کاری که گذر زمان رو فراموش کنیم. حالا توی این پاراگراف میخوایم بگیم چی کار کنیم که achieve flow کنیم. How can we achieve flow? In order to achieve flow, you must experience an activity as voluntary and enjoyable. It must require a skill and present an achievable challenge with the goal being success. خیلی جمله فوق‌العاده‌ایه. به منظور اینکه فلو به دست بیاریم شما باید اول اینکه خب یک اکتیویتی رو انتخاب کنید که voluntarily باشه، یعنی voluntary activity باشه، یعنی خودتون دوست داشته باشید اون رو انجام بدید، نه اینکه مجبور باشید. and enjoyable و لذت بخش باشه. and it must require skill باید حتما به مهارت توش نیاز داشته باشید، یعنی باید برای زحمت بکشید، مهارتی داشته باشید. and present an achievable challenge و یک چالشی باشه که واسهتون achievable باشه، یعنی قابل دسترسی باشه. منظور اینه که اون چالش اینقدر سخت نباشه که اصلا نتونید انجامش بدید. مثل اینکه مثلا ما کتاب رو برای بیسیک استودنتس ها معرفی کنیم، خب واسه شون خیلی سخته، ولی اگر که برای اینترمدییت استودنتس ها معرفی کنیم achievable هستش، یعنی میتونن درکش کنن. with the goal being success و هدف گذاری هم کنیم. گولمون چی باشه؟ موفقیت. پس اگر این خصوصیات رو داشته باشیم، یعنی voluntarily یه چیز رو انتخاب کنیم، enjoyable باشه، اسکیلش هم داشته باشیم، چالش باشه، سخت باشه یکم ولی achievable باشه و گول هم داشته باشیم، ما اون موقع فلو رو اکسپریانس میکنیم، اچیو میکنیم. اوکی، دقت کنید توی کلاس توی فریز آخر که با with جدا شده with حرف اضافه هست، به خاطر همین with the goal being اینجا ing گرفته بعد از حرف اضافه. و دقت کنید که مثلا اینجا and it must require skill قبل از and ما کاما داریم چون که بعدش یک کلاس کامل اومده. it فاعل require فعل.
خب باز به ساختارهای موازی هم دقت کنید بچه‌ها که بعد از must که فعل ساده میاد میگیم must require skill، بعد and که میذاریم دوباره فعل ساده میاریم چون and در واقع پرالل ایجاد میکنه، موازی میشه. هر چی که قبل از and باید بعد از and هم باشه. present فعل unachievable challenge هم که noun phrase هست. خب you must feel as though you have control and receive immediate feedback about your performance with room for growth. خب باید این حس رو داشته باشید مثل این که as though یعنی گویا، مثل این که شما کنترل دارید روش and receive immediate feedback یعنی بلافاصله فیدبک دریافت کنید about your performance. حتما باید از یه نفر فیدبک دریافت کنید with room for growth و فضا برای رشدم داشته باشه. room for growth یه کالکیشن هایلایتش کنید. room for growth فضای رشد. thus خب از این یه جنبندیه دیگه. بنابراین you can achieve flow while reading a good book or while fixing your car. خب پس ما فلو رو میتونیم دریافت کنیم، به دست بیاریم موقعی که داریم کتاب میخونیم یا موقعی داریم ماشینمون رو تعمیر میکنیم. هر کسی فلوش با توجه به چیزی که دوست داره والنتری باشه، انجویبل باشه، سکیل داشته باشه، چالش باشه، فیدبک دریافت کنه، فضا برای رشد داشته باشه، اون موقع که ما احساس فلو داریم. Very nice. خب بریم پاراگراف 5. Number 5. A growing body of research supports the notion that by confronting and meeting challenges, anyone can create flow in their life. حالا سعی میکنه یه خورده نویسنده سپورت کنه ایدهش رو. A growing body of research، شما دارید رایتینگ می نویسید، میگید که محققان زیادی، تحقیقات زیادی سپورت میکنه این رو. نیازی نیست حتما از در واقع کلمه a lot of استفاده کنید. میتونید a growing body of research، خیلی کالکیشن خوبی برای ریسرچ چون میگه body of research یعنی یه عالم ریسرچ، یه عالم تحقیق. ریسرچ هم اسم نمیگیره. supports ما اسم میذاریم برای فعلمون چون ریسرچ مفرده. سپورت میکنه این مفهوم رو that. حالا چه مفهومی؟ by confronting and meeting challenges، با روبرو شدن confront و meet. شما از این معنی confront رو هم بلد نباشید میتونید معنیش رو حدس بزنید چون meet رو بلدید. meet یعنی ملاقات کردن، دیدن. اوکی. challenges، پس با روبرو شدن با این challenges ها anyone can create flow in the life. دیگه مشخصه همه میتونن flow رو create کنن. What this means is، خب حالا من میخوام توضیح بدم، پس میام میگم what this means is، یعنی منظورم اینه که what this means is we should not aim for life without stress or tension. مثلا نباید هدفمون زندگی بدون استرس یا تنشن باشه. معنی تنشن رو از کلمه استرس حدس بزنید. پس اینجا ما یک کلمه خیلی خوب داریم aim for، فعل aim for یعنی خواستن. به جای want گاهی اوقات میتونیم استفاده کنیم وقتی هدف گذاری میکنیم و یه چیزی رو میخوایم به دست بیاریم. اوکی. We should not aim for a life without stress or tension. استرس و تنش و اینها. Because these pressures actually encourage us to strive towards self-fulfillment or the achievement of our hopes and ambitions. چرا؟ چون این پرشرز ها، این فشارها در حقیقت دقت کن چقدر از کلمات مختلف استفاده شده. استرس، تنشن، پرشر، همش میتونه هم معنی باشه. اینا رو همه رو به هم وصل کنید چون که ما یکی از راه‌های این که کوهرنسی پاراگرافمون رو افزایش بدیم استفاده از کلمات مترادفه. هرچی که بیشتر بتونید از این کلمات استفاده کنید انسجام و یکپارچگی پاراگرافتون بالاتر میره. خب پس این پرشرها تو زندگی ما encourage us، تشویق میکنن ما رو برای چی؟ بعد از encourage to میاد strive toward self-fulfillment که به سمت self-fulfillment یعنی تحقق آرزوهای ما، تحقق آرزوهایی که داریم strive کنیم. strive means to struggle، یعنی ترای خیلی شدید، تلاش کنیم، تقلا کنیم. حرف اضافهش toward. یا البته ببین
بعدش حتی اگر شما strive self fulfillment رو بلد نباشید یه or گذاشته دیگه، پس the achievement of our hopes and ambitions همون معنی رو میده. یعنی شما فریز بعدی رو هم معنی کنید باز متوجه معنی اولی میشید. به دست آوردن آرزوها و به اصطلاح رؤیاهامون میگیم hopes and ambitions. معمولا hopes and ambitions رو با هم میگیم، آرزو و رویا. پس در واقع معنی self fulfillment میشه achieving of our hopes and ambitions. خیلی پاراگراف خوبی بود، خیلی نکات خوبی داشت. بریم پاراگراف 6 رو با هم دیگه بگیم. Scientists such as Mihei Csikszentmihalyi study the impact of flow states on human happiness, productivity and success. خب یه سری دانشمند به اسم این آدم که خیلی اسمش سخته، میهی چیکسنتمیهی، استادی کرده، مطالعه کرده the impact of flow states، تأثیر این فلو رو، وضعیت فلو رو روی impact something on something else. حالا روی 3 تا چیز ببینید، بازم پرالل ساخته، بازم ساختار موازی ساخته. روی happiness انسان، روی productivity یعنی تولید و در واقع کارایی بهتر بگیم، success یعنی موفقیت. پس روی 3 تا چیز دقت کنیم، با کاما اینا از هم جدا میشن. In one study, 250 high flow and low flow teenagers were asked to report on their feelings and activities at regular intervals. خب توی یک مطالعه، حالا داریم مطالعه این انسان رو میگیم، این دانشمند رو میگیم، 250 تا تینیجرز که میدونیم یعنی چی، یعنی نوجوان. حالا بعضیاشون های فلو بودن، بعضیشون لو فلو بودن. خیلی صفت قشنگیه. ما معنی فلو رو میدونیم الان. بعضیاشون های فلو بودن یعنی خیلی غرق کاراشون بودن، لو فلو هم بیخیال و ریلکس بودن. were asked پسیو مجهوله، یعنی ازشون خواسته شد to report on their feelings که رپورت بدن درباره، اینجا on معنی about میده، درباره feelingsشون و همچنین رپورت بدن درباره اکتیویتی هایی که at regular intervals یعنی در فواصل منظم انجام میدن. رپورت بدن، گزارش بدن. The high flow teenagers generally reported more time spent on hobbies, sports and homework and measured high levels of self-esteem and engagement. خب high flow teenagers ها generally عموماً گفتن که خب more time spent on hobbies, sports and homework داشتن. خب زمان بیشتری را صرف هابیز یعنی کاری که ما در وقت آزاد انجام میدیم، سرگرمیامون، سپورتس و هومورکشون کردن and measured higher levels of self-esteem and engagement و گزارش دادن که خب یعنی اندازه‌ای که در واقع گرفتن که لول سلف استیمشون و انگیجمنتشون بالاتر بوده. سلف استیم رو جلسه پیش تو چپتر 1 گفتیم، یعنی عزت نفس، احترام به خود. انگیجمنت هم که یعنی غرق شدن در کاری، درگیر شدن در کاری. لول سلف استیم و انگیجمنتشون بالاتر بوده. اوکی، حالا طبق گزارشی که دادن. Interestingly, however, they self-reported low levels of fun that the low-flow teenagers. خب مشخصا به صورت غیر جالبی اما گفتن که لول فانشون نسبت به the low-flow teenagers ها پایین تر، lower level بوده. خب apparently, high-flow teenagers see their low-flow peers experiencing more fun, engaging in low-flow amusements such as video games, TV, and socializing. خب مشخصاً it's clear that apparently یعنی clearly مشخصاً high-flow teenagers ها low-flow peers هاشون یعنی دوستای low-flowشون رو میدیدن که دارن فان بیشتری تجربه میکنن، experience more fun و engage شدن در یعنی درگیر شدن در low flow amusements ها، یعنی در یک سری سرگرمی هایی که خیلی حالا نیاز به engaging هم نداشته، مثلا ویدیو گیمز، تیوی، socializing، یعنی میرفتن دوستاشون رو میدن، پارتی داشتن.
خب پس اینا فان بیشتری داشتن. however، این however یعنی که نویسنده میخواد چیز دیگه بگه. The high flow teenagers end up having greater long-term happiness as well as success in school, social relationships and careers. اما حالا در دراز مدت The high flow teenagers end up در پایان end up اینجا فعله، مثل اینکه مثلا میگه فاینالی ولی به صورت فعل بخوایم استفاده کنیم. بعد از end up فعل جراند میاد ing میاد. end up having در پایان چی داشتن؟ چی تجربه کردن؟ greater long term happiness دراز مدت‌تر، طولانی مدت‌تر، به همراه as well as. دقت کنید که as well as قبلش اسم اومده بعدش هم اسم اومده success. هم شادی رو تجربه کردن، هم success رو در مدرسه، در روابط اجتماعی، در شغل. به دقت کنید باز اینا ساختارهای موازی، school اسمه، relationship اسمه، career اسمه، همش اسم استفاده شده. پس یعنی که در دراز مدت in long run high flow teenagers ها experience more happiness یا higher level of happiness در مقایسه با low flow teenagers ها، که این هم تحقیق خیلی جالبی بوده با 2 صفتی که خیلی خوب یاد گرفتیم. بسیار خوب، بریم پاراگراف 7 که در واقع یه جور حالا جمع‌بندی قضیه هست. If flow has such incredible benefits for our happiness, relationships and success, why do we usually choose to let ourselves be distracted by low flow and arguably trivial activities? خب یه سوال پرسیده که خیلی سوال جالبیه که اگر مفهوم فلو اینقدر incredible benefits یعنی تأثیرات فوق‌العاده‌ای برای happiness, relationships و success ما داره، why do we usually choose؟ چرا ما معمولاً choose یا انتخابمون اینه که let ourselves be distracted by low flow، یعنی اجازه میدیم خودمون distracted بشیم، یعنی حواسمون پرت بشه به وسیله چی؟ low flow and arguably trivial activities، به وسیله این low flow activities ها که البته ممکنه trivial باشن. trivial یعنی بی اهمیت باشن. البته این که حالا بی اهمیت باشن سرش بحثه arguably، چون بعضی ها میگن که مثلا تیوی میتونه خوب باشه، کامپیوتر گیمز میتونه خوب باشه، یعنی آرگومنت وجود داره. به خاطر همین ادورب arguably رو کنار در واقع صفت گذاشته، trivial یعنی بی اهمیت، جزئی. ولی باز چون میخواسته بگه که بعضی‌ها ممکنه نظر مختلف دیگه، متفاوت دیگه داشته باشن، اومده از ادورب استفاده کرد. پس سوال اینه که اگه اینا اینقدر خوبن چرا ما میریم تلویزیون نگاه میکنیم؟ چرا ما وقت خودمون اینقدر تلف میکنیم وقتی که شادی توی انجام دادن های فلو اکتیویتیز هست؟ خب سوال دوباره پرسه why do we often choose our favorite TV program over an engaging fictional novel or game of basketball؟ خب وقتی که ما 2 تا انتخاب داشته باشیم، مثلا میتونیم هم favorite TV پروگراممون رو نگاه کنیم، هم میتونیم یک رمان تخیلی خیلی جذاب بخونیم، ولی ما معمولا چی رو انتخاب میکنیم؟ favorite TV پروگرام. حالا سوال پرسه چرا ما favorite TV پروگرام رو انتخاب میکنیم در مقایسه با over choose something over something. به کالوکیشنش دقت کنیم و به کالوکیشن novel یعنی رمان، engaging fictional. engaging یعنی خیلی ما رو بگیره به اصطلاح، fictional هم یعنی تخیلی. چرا ما نمیریم ناول بخونیم یا نمیریم بسکتبال بازی کنیم؟ One hypothesis that high flow activities require more initial motivation because they require skill and concentration. یه فرضیه اینه که یه فرضیه اینه که high flow activity ها نیازمند initial motivation هستن، یعنی انگیزه ابتدایی، یعنی باید انگیزه داشته باشیم برای انجامشون. چرا؟ چون سختن دیگه. because they require skill نیاز به مهارت دارن، concentration و تمرکز. البته به خاطر همین ما معمولا سراغشون نمیریم. in other words high flow activities are work but work that pays off. به عبارت دیگه، حالا دیگه جمله پایانی، high flow activities ها کار هستن. کاری منظور work یعنی کاری باید برشون انجام بدیم، اما اون کاری هستش که حتما
نتیجهش بهمون برمیگرده. work that pays off، یعنی یه روز بهمون در واقع بنفیتش برخواهد گشت. خیلی پسیج خوبی بود، من واقعا لذت بردم از اینکه خوندیمش با هم. حالا از شما میخوام که بر اساس اون چیزی که خوندیم، تمرین کردید، کالکیشن هایی که نوشتید، به تمام این سوالات ریدینگ کامپریهنشن و سوالات بعد از اون که در کتاب هست جواب بدید و من فقط این کالکیشن ها رو تو این قسمت با هم مرور میکنیم و کاملش میکنیم. فیکشنال یعنی تخیلی، پس میتونه با کلمه کاراکتر مچ بشه. فیکشنال کاراکتر یعنی شخصیت کاراکتر تخیلی. کانستراکتیو یعنی سازنده، میتونه با فیدبک مچ بشه. کانستراکتیو فیدبک. بریف یعنی خلاصه. بریف اینترول یعنی فاصله کم. اوکی، اینترول یعنی فاصله که به تناوب ولی کم اتفاق میفته. تریویل یعنی بی اهمیت، اوکی، یا جزئی. میتونیم مثلا بگیم تریویل تاسک یعنی عمل یا کار جزئی. گریپینگ که خود کتاب مچ کرده. گریپینگ دراما. گریپینگ ما اینجا تو کتاب صفتش رو با ایدی داشتیم، گریپت، که در مورد خود انسان استفاده میشه، مثلا I am gripped by something. ولی دراما میتونه گریپینگ باشه، یعنی جذاب و در واقع engaging باشه. worthwhile یعنی ارزشمند، که مثلا worthwhile exercise، تمرین ارزشمند. bronze به معنی برنز دیگه، برونز مدال برنز. long معنی ریه یا شش میده. long transplant که به معنی پیونده. transplant پیونده مثلا ریه. بسیار خوب بچه ها، امیدوارم که این درسام رو دوست داشته باشید، گوش داده باشید، یادداشت کرده باشید و تمرین کنید حتما تمریناتش رو. و تا جلسه دیگه از کتاب فوکس آن وکابولری که با چپتر 3 در خدمتون هستم، شما رو به خود بزرگ میسپارم و ازتون خواهش میکنم که اگر این درس مفید هست حتما کانال یوتیوب رو به دوستاتون معرفی کنید. موفق و مؤید باشید.